قاعده 176 چی است؟ حکم جر و بحث در مورد تقدیر بفهمیم. در تقدیر که هست برادرای عزیز دو بخش داره. این حال در کدامش ما حق گپ زدن نداریم، در کدامش حق گپ زدن نداریم. یکی تقدیر مربوط به امور دنیوی میشه که تقدیر معلومدار رو هست که ما و شما او را به چشم خود میبینیم. یکی تقدیر است که ما و شما او را به چشم خود میبینیم. مثلا در تقدیر ما چی نوشته است؟ الان ما تو به چشم خود میبینیم که در تقدیر ما نعمت ها نوشته است. کدام چیزا نوشته است؟ در تقدیرت حس نوشته است. حالا چشم داری چشم یا نداری؟ پس در تقدیر چی نوشته است؟ چشم. گوش داری؟ پس حواس پنجگانه در تقدیر ما نوشته است. دوم نعمتی که در تقدیر ما نوشته است عقل است. عقل داریم نداریم؟ پس در تقدیر ما چی نوشته است؟ عقل نوشته است. پس در تقدیر ما عقل نوشته است، یعنی ما عاقل هستم، یعنی به چشم خود میبینم. در تقدیر ما حس، عقل، علم نوشته است. پس ما و شما جاهل نیستیم. همین که الله را با وحدانیتش میفهمیم، اینمی علم است. اصل علم در اسلام که است، جاهلیت کسی است که الله را با وحدانیتش نشناسه، ولو که دکترام داشته باشه، جاهل است. مردم های اهل جاهلیت بسیار شاعر بودن و نویسنده بودن و بسیار چیزها را میفهمیدن، لکن عصرشان عصر جاهلیت بود، وحدانیت الله را نمیفهمید. پس در تقدیر ما علم نوشته هست. و چهارمی چیز در تقدیر ما وحی نوشته است، قرآن و سنت نوشته است. حالا اگر ما با حس خود کار را میکنیم، از عقل خود کار میگیریم، از قرآن کار میگیریم، از سنت کار میگیریم، از علم خود کار میگیریم، این مخالف تقدیر است یا موافق تقدیر؟ موافق تقدیر است. این حال یک شاگرد درس نمیخونه، تنبلی خدا چی میکنه؟ میگه والا صاحب در تقدیر من نوشته بود که من چی شوم؟ ناکام شوم. دروغ میگی. در تقدیر چشم نوشته بود، عقل نوشته بود، درس میخوندی کامیاب شدی. فهمید یعنی؟ پس اینی امور تقدیر ظاهری هست که ما و شما باید مکلف هستیم برای از استفاده کنیم. دوم قسم تقدیر امور است که مربوط غیب است که ما او را به چشم دیده نمیتونیم. از این خاطر در مسائلی که مربوط غیب است که کی مسلمان است کی کافر است، خاتمه کی خوب است خاتمه کی خراب است، کی جنتی است کی دوزخ است، کی شهید است کی مردار است، متوجه است نه؟ این حال چی است؟ این مسائلی که مربوط به غیب میشه الله مقدر کرده و در علم غیب خود او را نگاه کرده، در لوح محفوظ او را نوشته کرده، او برای ما و شما معلوم نیست. از این خاطر در این بخش تقدیر که مربوط به غیبیات میشه در این گپ زدن جایز نیست، ناروا هست. ابو هریره رضی الله عنه میگه که خرج علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه یک روز رسول الله هم از اتاق خود بیرون برآمد، دید که ما ششتیم و نحن نتنازع فی القدر، میگه ما در تقدیر گپ میزنیم. فغضب، میگه رسول الله هم بسیار غضبناک شد، حتی احمر وجهه، به اندازه غضبناک شد که حتی روی مبارکش چی شد؟ سرخ شد. حتی کانما قفی فی وجنتیه الرمان، میگه آنقدر چهره رسول الله هم تغییر کرد مثل که در روی رسول الله هم انار سرخ چی کده باشی؟ کفانده باشی، یعنی کومه‌هایش روش تو سرخ میزد. فقال ابی هذا امرتم، آیا به این چیز شما امر شدین که در تقدیر غیبی الله گپ بزنین؟ ام به هذا ارسلت الیکم، یا ما به این بر شما فرستاده شدیم که این بار گپ بزنین؟ انما هلک من کان قبلکم، یقینا که هلاک شدن کسانی که قبل از شما بودن، حین تنازعوا فی هذا الامر، وقتی که تنازع کردن در این کار، یعنی کسایی که منازعه کردن در تقدیر، در مسائل غیبی تقدیر، یا هلاک شدن. حالا بسیاری کساست زیاد سوالات چی میکنه؟ در امور غیبی تقدیر میکنه. پس وقتی که زیاد دیگه گپ میزنن در مسائل غیبی، غیب نمیفهمه، خدا در گمراهی میکشن. فهمیدین یعنی؟ پس ما و شما مکلفیت داریم به تقدیر.